دروبین اندویزیز نشری نوبتی رستیگا پاست موضوعی صدمه‌ها و افزایشی صدمه‌های مارکبور یک موضوعی بسیار داغ است که فکر میکنم که امروزها همه قریب که درباره آن صحبت میکنند و صدمه‌های چند وقتی اخیر باعث پیدا شدن سر و صداهای دیگر و نقطه نظرهای دیگر میشود. خب بیاید اولتر از همه از همون صدمه اخیر شروع میکنیم که جان یک اوزخان بسیار جوان و بسیار مشهور هم را بود و حالی کورا در این سمت چیگونه ایدومه دارد؟ در حقیقت وقتهای آخر صدرشای حدیثای را نقلات نسبتاً زیادتر به خیلی گرتشای صده است و در عموم در جمهوری تاجیکستان در دوره حساباتی 826 حدیثای را نقلات به خیلی گرتش است که در نتیجه 389 نفر به حلاکت رسیده 860 نفر دیگر جرایتهای گناگون نسبانی برداشته بستری گردیدن. البته این صدرشای حدیثای را نقلیات زیاد شوی تعدادی حدیثای را نقلیات سبب و عاملهای خود را دارد و از طرف رئیسات بازرسی دولتی افتنبیل و نهادهای آن در جایی ها در بلاد شهر ماهی ها البته تحلیل ها گذارنده می شوند. از اون جمله تحلیل های کارتوگرافی حدیثای را نقلیات گذارنده شده سبب و عاملهای آنها معین کرده می شوند. واضح در باره صدمه گفتگی شما استفاده میگذاریم. در عموم به همگان معلوم است که جمهوری تاجیکستان ما زیاده از 93% از کوهستان است که اساساً منطقه مشکلزاری راه را در بر میگیرد به غیر از شهر دوشنبه و دیگر بایان. خب سال به سال زیاد شوی ورود گردیدن وسیله نقلیات به جمهوری تاجیکستان اگر از یک طرف زندگی خوبی مردم را نشان دهد، یعنی سطح و صفت خوبی زندگی مردم رو نشان داد، از طرف دیگر کارمندان بازرسی دولتی افتنبیلی رو وادار می نماید که در اجرای وظیفه خود باز هم پرمسئولیت تر باشند. مثلا حالا عین حال در جمهوری زیاده از 600 هزار وسیله نقلات به قید گرفته شده است که روز به روز این شمار زیاد گردیده است و در برابر این شدتناکی وسیله نقلات در کوچه و روحی افتنگه زیاد گرده استودن به این هم کاری برزرسی در دولتی افتنگی را مشکل تر گردنده استودن. طبق نشاندادهای اموری چیزاری که من در بلاغ قید کردم وقتهای اخیر رخ دادن حدیثی را نقل زیاد گرده استودن که یکی از سببهای اساسی این زیاد از میاری مقرر گردیده زیاد اداره نمودن وستانه یکی بلند نمودن سرعت حرکت وستان نقل می باشد. از طرف سبب دیگرش این ویران نمودن قاعده های سبقت یعنی از همگذری خب و منور کنی و سبب دیگرش البته این ندونستن عادی ترین طلبات های قاعده های حرکت در راه می باشد. خب در منطقه های مشکل گذری راه و در راه های عموما بین المللی باشد یکی از سبب های دیگری رخ دادن حدیثی را نقلات این ماندشوی راننده وسیله نقلات می باشد که امیر را کم به این آباد می گیرند اشتراکشون حرکت دارو مخصوصا رانندگان. در حدیثه که گفتیم با وسطه با اوزخان نیکروس نیوزفی سبب احساسی ولی معلوم شده است یا تخمینی که بله چیش؟ بله سبب معلوم شده است و فورا همون وقتی این حدیثه رخ داد کارمندان شعبه بازرسی دولتی افتنبیلی رئیسات وزار کارهای داخلی در شهر دوشنبه به جای حدیثه حضور شده حجتگذاری کردن عین زمان به قرار پر آمدگی نیستن و معلوم شده است که در حقیقت عیبی رانندگان شده است و به صدمه ها دوچار شدن فرزندان منصبداران و ماشین های گرانبها ها باعث تشویش رئیسات بازرسی هست یا نیست؟ البته هر یک عموما زیاد شوی حدیثه را نقلات مخصوصا چطوری که شما قید کردید در سر چنبرک رول اداره کردن رانندگانی که فرزندان منصبداران است این رهبرت وزارت کارهای داخلی و رهبرت رئیسات بازرسی دولتی افتنبیلی را به تشویش آورده است و در همین زمینه از طرف رئیسات بازرسی دولتی افتنبیلی منتظم چاره اندیشی کرده می شود. در همین دوره 9 ماه سال جاری چاره‌بینی های مقصدناک گذرانده شده است، از آن جمله در سمت سرعت بلند نمودن سرعت حرکت چاره‌بینی گذرانده شد، در سمت پیاده‌گرد عملیات پیاده‌گرد گذرانده شد، عملیات معاینه تکنیکی، عملیات اتوبوس، عملیات بارهای پشت خورنده و عموماً عملیات های گذرانده شدند که این عملیات ها به واسطه به اشتراکیان حرکت در راه و مخصوصا رانندگان تاثیر مثبت خود را میرساند و هر یک عملیات هایی که از طرف رئیسات بازرسی دولتی افتنبیلی راه اندازی کرده می شود در ولایت ها و شهرهای جمهوری هم نقشه بندی کرده شده
اویدین مثلا کورباریو گذارنده می شود. بهترین تشکر میگم. ما به اوستا با سبب ها گذاشتیم. بیاد همین موضوع را ادامه بدیم که چی است سبب های چند سبب هاشا گفتن الکای؟ سرعت بلند، ماشین های کهنه، راه هایی که مثلا پر از ماشین ها هستند و شاید از معیار زیادتر نمیدونم. با کدام سبب ها باعث سر زدن صدمه های مرگبار می شوند؟ شما میتونید با صحبت همراه شین و هر کس خواست میتونید. محمد. بسیارتر حدث های را نقلیات وابسته به سرعت حرکت رو بلند نمودن است. طلبات قاعده حرکت در رو رعایت نکردن است. مخصوصا در محل اولنشین. وقتی که در محل اولنشین راننده وارد می شود، علامت روی در قاعده حرکت در شیدگی اول محل اولنشین 5-22-1 همین قید گذاشته شدگی است که قاعده حرکت در رو سرعت حرکت 60 رو اجازه می دهد. 60 تا 60 رو اجازه می دهد. لیکن از طرف رانندگان ما باشد سرعت حرکت رو 80 90 100 میکنند که قابلیت وایشون گم میشود، اداره کردن واسطه نقلات گم میشود. بو کدام سبب است؟ سبب دیگرش چیه که پالکونی حسن زاده قید کردن از یک واسطه نقلات گذشتن سبقت کردن قاعده سبقت رو ویران کردن. هنگامی از سمت مقابل واسطه نقلات اومده ایستاده است، دیده و دانسته و سمت مقابل به سبقت میبرد که دیگر خودش رو به خط خود بازگشتن نمیتواند. خب باز کدام سبب مرامت؟ پالکونی حاضر قید نبودن که بسیاری راننده ها همون قاعده های در راه رو نمیدونند. وقتی که ما در این باره گپ میزنیم ما باید بگیم که هر یک راننده البته که باید داند، اول داند بعد از اون حقوق رانندگی رو پیدا میکند. این از اون شهادت میدهد که در وقت گرفتن همین حقوق رانندگی نظارت کم است یا قریب که نیست و شخصانی که همون حقوق رانندگی رو میگیرند در حقیقت خودشون هم نه مهارتی های کردن همون ماشین دارند و نه حقوق های همون راه رو میدونند، قاعده های راه رو میدونند. این یک مسئله. مسئله دویمش که در حقیقت من پوره روزی میشوم که قریب همه حادثه هایی که مرگوار هستند، اگر ما در برای مرگوار گوییم در راه، این از روی سرعت بلندی همین افتومیلی ها میشود. من در این برای یک چند مراتب نویستگی هم بودم در شبکه های اجتماعی در بعضی رسانه ها و در اونجا تکلیف ها هم پیشنهاد نموده بودیم که در همین شهر دوشنبه ما میتوانیم اقلا سر نموده همون دوربین ها، همون کامیره هایی که در حقیقت میتوانند سرعت همین افتومیل ها رو چین کنند، نظارت کنند، ثبت نماییم و این میتواند باعث اون گردد که 70-80 فویز کم نماید همین بلندی سرعت رو و باز به دیگر شهرها و به اون روحایی که دوردراز هستند در اونجا هم اینها رو ثبت کردن لازم است، چون که در تمام دولت های ترقی کرده این چیزها علاقه وجود دارد. سیم این که بسیاری از راننده ها 90 به فکرم 98 فویزش همون تصمیه بخطری خود رو استفاده نمی برند. این باعثی زیادی همین مرگ ها می گردند. از جمله در روزهای نزدیک وقتی من از همه راه دورترین تاجیکستان گویم به خوروق سفر کردم، شهر خوروق، در پیش نشستم و همون تصمیه بخطری رو استفاده بردم. وقتی که ما با یک جای معین به شهر کلوب رسیدیم و خواستیم به نصف روزی خوروق خوریم، بینم که تمام کرته های من پر از خاک شده است. من اول حیران شدم از کجا این چخیل، من یکون جای بعد نرفتم، لباس تازه در بر نموده بودم و بعد معلوم شد که در حقیقت همین تصمه بخطری رو به فکرم سالهای سال یکون کس استفاده نبرده است. این در حالتی است که روی از همه دورترین، روی از همه پرخفترین است، روی که ما به خوروغ می رویم. برای که وقتی که در دوشنبه ما هم صحبت میشویم با بعضی راننده ها، اونها میگن این راه کوتاه است، سرعت من بلند نیست، چی در کار همین تصمیه بی خطری استفاده نمیبرم. هرچند که تو از خودت باوری هم داشته باشی، تو باوری باید نداشته باشی که شخص دیگری که میاد با تو بر میخورد. از جمله در اول سال مذکور شخصی با همین یک آدم نزدیک ما رو که برای خود با سرعت پست میرفت از دیگر پلاسه اومده هم خیلی زده، او با همراهش جان باخت متاسفانه. این سه سببی اساسی. خب من میخواستم شما هم همراه شوید. مرحبا. امروزها به شهر دوشنبه زیاده از 12300 عدد واسطه نقلات از نوهای گرد و اطراف شهر وارد میشن به پایتخت. این هم باشد یکی از سببی بگید در راه ها
حادثه راه و نقلات به وجود میاد. دیگر طرف مسئله من فکر میکنم که باید که همگان از خانه سر کرده وقتی که مثلا راننده چی وای به فعالیت برکشانی مشغول میشه چی به فعالیت مسافرکشانی مشغول میشد باید که پیش از اون که وای به من سفر یا که به خط سیر میبراید باید که وای قاعده های حرکت راه رو بداند باید داند که در کجا فعالیت میکند در هر مثلا اگر در شهر دوشنبه میگه در هر یک خط سیر درازای خط سیر معین کرده شده است و در آنجا علامت های راه گذاشته شده است که معین کرده شده است که در همین کوچه باید سرعت حرکت چند باشد لیکن چطور که در بلوغ قید کردن بین همین سبقت خود همین رانندگان در داخل شهر هم دوشنبه هم به قید گرفته می شود این از چی است از ندانستن خود هم حقوق و عهده‌داری وظیفه خود هم راننده است بس که کدام سوابق دیگری که اینجا نگفتم حالت راه می تواند مثلا راه های تعمیر طلب که سال هاست مثلا بعضی راه های محلی مثلا فرسودن این می تواند عامل صدمناک شود یا محیط مثلا شرایط باد و هوا اشتراکچون حرکت در راه اصلا سه تا اونه که سه ابیکت مهم اشتراکچون حرکت در راه در مثال راننده پیاده گرد مسافر با عادی ترین قاعده های به خطر حرکت در راه اطاعت نکنند من فکر میکنم همین قضیه چون در دیگر دولت ها هست شاید باقی ماند ولی راه های پیشگیری کردن چنین عامل ها وجود دارد یکی از عامل ها من فکر میکنم ان همین حجت رانندگی را دسترس کردن به نهایت آسان شده است و ما میبینیم پشت شنبره که ماشین نورسان هستند البته آنها شاید سینشان به 18 نرسیده است بعضی های هم هستند که اول رانندگی را یاد میگیرند بعدن میروند حجت همین خیلی میخرند به قول این گونه سبب ها بوده میتواند از اویله هم وابستگی داشته می تواند که به نظارت می گذارم فرزندهای خود را چه خیلی که گفتیم انا همون اویله هایی که سطح اقتصادیشان بلند است نقطه نظر من این بود که وقتی که من خودم شخصا حجت رانندگی گرفتم و در عموم گفته می توانم که جای پوشیدش نیست وقتی حجت رانندگی را می گیری در اونجا باید یا که ماشین را که از معاینه تکنیکی می گذارونی در اونجا اینه که طلبات اون است که باید معاینه تکنیکی را گذارد همون اتومبیلی که او میروند مثل راننده میروند از معاینه تکنیکی به پرگی گذارد هر یک گیم هر یک گیم جزئی همون اتومبیل به پرگی معاینه کرده شود که کجاش ویران است کجاش مثل ساز است و در این حال میتونن که همون نقطه ویران همون اتومبیل را میتونن که برطرف کرد و بعدن برای افتاده از این موینه گذارنده بله بله البته پورا گذشت ولی گفته سادم که جای پوشیدش نیست چون که بسیار هست همون شخصان را که دیدم پورا نمیگذارم و در یعنی که در ورق هست در یعنی که در سند هست اما پورا نمیگذارن و به اندیشه من این است که یعنی که یک عامل می باشد که همون اتومبیل ها پورا ساز نیستن یعنی که به طلبات همون راه یعنی که جوابگو نیستن و همچنین این هم می تواند که یک سبب های سر زدن صدام ها باشد کی باز میخواد نظرش را بیان کند میکروفون است میکروفون دیگر در مثال شهر دوشنبه ما بگیریم این استفاده نگردیدن ترمینال های مسافرکشانی شهر دوشنبه میشد طور تاکید گردید در یک شبانه روز 12300 ماشین با حدود شهر دوشنبه وارد می شود بینید که ما 4 ترمینال در گوشه های شهر دوشنبه یعنی بنیاد شدند یعنی می توانند که شهر و ناحیه های تابع مرکز نوابسته از ولایت ختلان ولایت سغد یا که ولایت مختار کوهستان بدخشان تا ترمینال ها بیایند یعنی در این حالت نمی تواند که 12300 ماشین به حدود شهر دوشنبه وارد شود و باعث مثلا خلل‌دار گردن تنبشوی راه ها یا که دیگر صدمه ها گردد از این خاطر ما باید که ترمینال هایی که امروز به استفاده دادن این رو ثمرانوک استفاده کنیم نظارت رو پرزورتر نماییم زیرا که یکی از عامل هاش این نمون تنبشوی و حالت صدماوی به بار آوردن در داخل شهر دوشنبه این یعنی که ماشین هایی هستند که از شهر نوغیه ها به حدود شهر دوشنبه وارد می شوند خب یکون امور هست که مثلا چقدر از فویزی اونایی که صدمه کردن ساکنان دوشنبه نبودند یا بودند این گونه امور جاری می شود در تحلیل های گذارانده شده پرا قید کرده می شود که تا حتی روزهای
содишаи ҳодисаи ронақлиёт ҳафтаҳо, моҳҳо, то соатҳо ва нуқтаҳои ҷамъшавии ҳодисаи ронақлиёт қайд карда мешаванд. Ҳамзамон вобаста ба сину сол, вобаста ба намуди ҳодисаи нақлиёт ҳама шахсай мутасаммо наивордами ҳодисаро ба ҳар ҳол читоре ки дар боло гуфтам масалаи сабабу омилҳои ба вуқуъ пайвастанд мо читоре ки аз таҳлилҳо бармеояд аз 30 то 75% ҳодисаи ронақлиёт ки вобаста ба суръатафзоӣ ба вуқуъ мефаянданд аз ҳисоби ронандагон то 75% аз ҳисоби суръатафзоӣ яъне аз меъёри муқаррар гардида зиёд баланд намудани суръат ҳаракат мебошанд а вобаста ба вайрон намудани қоидаи ҳаракати сабқат ё маниёр то 45% ва читоре гуфтем мондашаи ронандагон то 25% вобаста ба читоре ки дар боло қайд карда гузаштанд муоинаи техникӣ нагузаштани муоинаи техникӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарати раисати бозрасии давлати автомобилӣ нуқтаҳои ташхиси техникӣ замонавӣ бо тамоми таҷҳизотҳо муҷаҳҳозинда шуданд ва ба ғайр аз он 50 адад нуқтаҳои ташхиси техникие ки айни замон фаъолият менамоянд 12 адад нуқтаҳои ташхиси техникии сайёр ҳастанд ман фикр мекунам ки як сабаби дигари ин маданияти дар сатҳи дуруст маданияти шаҳрдорӣ надоштани баъзе аз ронандагон аст дуюм яъне ҳамин ронанда метавонад маҷбур кунад ҳамон нафарро ки ман мехоҳам ки мошини ман аз ташхиси техникӣ гузарад маҷбур кунад не вақте ки ронанда барои гузарондан аз ташхиси техникӣ ба нуқтаи ташхиси техникӣ меояд баъд бояд талаб кунад ки воситаи нақлиёти маро пурра гузарон вақте ки вай худаш ташаббус надорад яъне ки вай надорад саросимата кор тезтар буд шавад ба ягон восита ё ки ба дасти ягон касига равон мекунад мошинша ин хеле ҳолат ом аст лекин агар маданияти шаҳрдорӣ бошад бояд худи ронанда рафта талаб кунад аз корманди бозрасӣ ки пурра ҳолон ки тамоми ҳамн таҷҳизотҳо замонавианд бубинед ки дар самти роҳу нақлиёт ҳаст бозрасӣ ҳаст хадамоти танзим дар соҳаи роҳу нақлиёт ҳаст масалан автодромҳо ҳаст мактабҳои ронандагӣ ҳаст мақомоте ки масалан санҷиш мегузаронад ҳаст мақомоте ки масалан сиҳатии нафароро месанҷад ҳамаи онҳо сохторҳои алоҳида ҳастанд шояд ҳамин сардаргумӣ боиси ҳамин зиёд шудани садамаҳо ва як печдарпеч шудани ҳамин масъала шуда бошад намешавад ки масалан ҳамина як сохтор идора кунад ҳамаи ҳамин чиза аз нуқтаи назари ҳуқуқӣ чӣ хел аст ҳамин имконпазир ҳаст ё нест ин саволи ҳуқуқӣ нест лекин ман аз фикри худам агар гӯям ҷавоб гардам метавонам ки назари ман ин аст ки ин сабаби он шуда наметавонад дар ҳақиқат сабаб мо бисёр гуфта метавонем лекин дар дигар давлатҳо ҳам ҳар як мақомот тарафи худро мисол мебинад кори худро мебинад яъне ки корманди бда набояд раваду дарс диҳад ба шахсоне ки мехоҳанд ҳуҷҷатҳои ронандагӣ гиранд кормандони бда бояд кори худашон накунанд онҳо муаллим шуда наметавонанд ки рафта рӯзҳои худро гузаронданд ба онҳо дарс ба дарсҳои мо кормандон як шӯъбаи махсус ворид мешуданд баъди ман бале онҳо метавонанд ҳисоб мекарданд ки чанд нафар дар дарс ҳаст ва насабҳоро мехонданд ва мерафтанд ва ин барои ман шахсан бисёр писанд буд назорат буд назорат дуруст назорат дуруст лекин санҷидан дарс додан ҳама инро гузаронан ба фикри ман он қадар дуруст нест лекин ба фикрам фаҳмидам шумо дар кадам суоашуро фаҳмидам як савол инҷо дар мавриди гирифтани ҳуҷҷат буд биёд ба ҳамин мавзӯъ баргардем гуфтанд ки баъзе ҳуҷҷатро нохонда мегиранд оё мешавад дар шароите ки воқеан иқадар назорат пурзур аст иқадар масалан чизои ҳимоявӣ дораду масалан як чанд зинара бояд гузашт оё мешавад ки масалан нохонда ҳуҷҷати ронандагӣ гирифт вобаста ба шодонномаи ронандагӣ гирифтам албатта чиро гуфтам боз ҳам масъулият дар кор аст ки барои он ки ҳар як шаҳрванде ки умуман ҳамаи шаҳрвандон ҳамчун иштирокчии ҳаракат дар роҳ дар ҳаракатанд яъне ки ҳамчун ронанда ҳамчун пиёдагард ҳамчун мусофир ва умуман ҳамчун ронандаи тоҳатто чорбоу ронандаи велосипед ҳама агар масъулият бошад ҳамчун мусофир ҳам ни метавонад ки эрод гирад нисбати ронандае ки фарз кардем бо суръати баланд ҳаракат кардаа вай ҳуқуқ дорад ва агар масъулияти шаҳрӣ дошта бошад мегӯяд ки муҳтарам ронанда ҳай шумо ғайри ихтиёрдор мисол 15-20 нафари дигар мусофир нишастаги аст шумо суръатро пасттар кунед мутаассифона ҳамино ҳозир дар ҷамъият каманд кам бо ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон инфрасохтори роҳ читоре ки ин аз шаҳри душанбе сар карда тамоми инфрасохтори роҳ
و طلبات ها جوابگو کرده ایستاده است. لیکن متاسفانه پیاده‌گردان چطور که از تلوی ما برمیاد زیاد از 55 فیزی حادثه های را نقلات با عیب پیاده‌گردان رخ میدهد. برای اینکه از جایه نامعین میگذرند، از جایه که در قیده حرکت در را ممکن نیست داشتند میگذرند. حالان که گذرگاه زیر زمینی زمانوی، گذرگاه های بلوی زمینی اون من همه موفق میورهای بین المللی سخته شدند. ایلاوه کردنی بودم، در حقیقت من خودم مشاهده نمودم و این چونین بناور هم گرفته بودم و هر یک شخص، هر یک تماشوبینه که همین روز در اینجا حضور دارد یا ما رو میبیند میتواند خودش با تلفن دستی خود همه این رو بناور گیرد. نزدی تمام چراغک ها روید، من خودم رفته هم که استوده نگاه هم که از دور نگاه کرده ثبت میگرفتم. مایلش اون شخصون جوانونی که در چراغک سرخ که ممکن نیست آنها میدوند میگذارند، این مایلش. لیکن پدر مادر با فرزندان خود از دستان آنها گرفته در همون چراغک میدوند با آنها. یک قدم اون طرف هست که گذرگاه های زیرزمینی، لیکن آنها باروی همون راه نزد قریه بولو به سخته است. من خودم با ثبت کردم در یک دقیقه و 30 ثانیه گذاشتم با تگی همون زیرزمینی، لیکن شخصان زیاده برای 20 ثانیه کم کرده راه رو گذاریم گفته همون کودکان فرزندان مایده خود رو گرفته با راه میدوند. این باعث چی گشته میتواند؟ امروز شما با دست کودک خود رو گرفته گذروندید، پگاه کودک شما به شما که برو اومد او فکر میکند که این چیزی درست است، پدرم این رو به من یاد داد، من هم میدوم و در دویدن او میتواند که به زیر یک چرخی یک اتومبیل افتد. و این از 29 سپتامبر تا 8 اکتبر عملیات پیاده‌گرد تشکیل و گذرانده شد. در دوام 10 شبانه روز زیاد از 450,000 قیدوارکن حرکت دارو فقط از طرف پیاده‌گردان در جمهوری در ولایت و شهر نویو به خرج گرفته شد. باز هم مدنیت شهرداری، باز هم مسئولیت شهروندان لازم است. خب برگردیم اگر سر امور، شما چند امور را گفتین در ادامه‌اش من می‌خواستم پرسم که وابسته به حجت رانندگی یا گرفتن همین شهادتنامه رانندگی هم یکم امور هست؟ اصلا در یک سال ما چند شهادتنامه رانندگی به مردم؟ عمر دقیق روز ندارم من، امور هست البته هست امور. لیکن در قانون‌گذاری جمهوری تاجیکستان سال گذشته باز هم پرزور کرده شد اویدی به دو سال پیشتر به حجت رانندگی اداره کردن اصول نقلیات پرزور کرده شد، که این البته بعد از این صدور شوی حدیثه را نقلیات به حجت رانندگی کمتر شده است، برای اینکه جریمه بندیش به این حد بلند شده است. اکثریت صدمه ها با شرکت جوانان صورت میگیرند و بعضا میبینیم که صورت حرکت بلند میکنند، با صدمه گرفتار میشند، به هلاکت میرسند. بعضی ها خودی بازرسی معین میکند که آنها در حالت مخموری هستند، یعنی مست و مست سری چنبر ماشین نشستند. از نقطه نظر دین اسلام چگونه است وقتی که آنها با این حال، یعنی مستانه و دانسته که مثلا همین کارشون باعث مرگ میشود، صورت ماشین بلند میکنند، چه میشود که همین مرگ و میری آنها را تفسیر کرد؟ بنام خداونده که سزاواری پرستیش است آغاز میکنم. البته پیامبر صلی الله علیه و سلم در حجت الوداع فرمودن که اینما اموالکم اموالکم و اعراضکم و دماءکم حرام علیکم، یعنی مالهای انسان ها، آبروی انسان ها و خونهای انسان ها حرام است برای یک دیگر. یعنی احترام انسان، شخصیت انسان، آبروی انسان از نگاه دین اعتباری خاصه دارد. و البته در کتاب های فقهی آمده است که در شرایط پیش، در زمان های پیش که شرایط امروزه که نبود، اما سواری ها بودند، اسب بودند، شتر بودند، سوار میشدند. افرادی که بالای زین بود یا که امروز پشت فرمان است یا که چنبرک است، جوابگر همون است، هر آنچه که تلف میدهد. البته چه خیلی سوزم گفتن، مدنیت و فرهنگی همون رانندگی چیزی مهم و اساس است. باید راننده بدوند که وقتی که او ماشین میراند حیات دیگران در امان باشد، یعنی خطر ایجاد نکند. البته امروز قانون هایی که در برای رانندگی یا که زیان هایی که جنایت هایی که از طرف راننده ها و وقوع می پیوندد، جزا مکافات یا که مجازات های مخصوص قبول شده است، برای این یگان افراد بشر مخالفت ندارد، همه پیروان دین ها به این موافق هستند.
و نشانه ها هم هست، علامت ها هم هست، یعنی با قبل زنک ها هم هست که نشان داده شده است. وقتی یک نفر دیده و با دانسته به این خیانت میکنه، البته این یک نوع خودکشی هم هست. و اون که خداوند در قرآن عظیم شان میفرماید که ولا تلقوا بأيديكم الى تهلكه، خود را با دست خود به هلاکت نه اندازید. فقط در باب مجازات از نگاه دین فرق میکند. وقتی که یک نفر را به قتل میرسوند که قتل به خطا میگن، البته این توانی خاصه خود را دارد که باید دو توانی را بپردازد، چخیلی که در شرایط فعلی در قانون معمولی یعنی به حبس گرفته می شود یا که دیگر چیزهایی که برای اون جریمه می شود. البته هر یک شخص باید که فقط تنها خودش را نه و دیگران را، و دیگر فکر میکنم من یک جنبه دیگرش این تاثیر کینوفیلم ها هم باید باشد، چون که این هم یک نوع ایدئولوژی که ترغیبات است. وقتی که جوان ها میبینن و اونها یک نوع غرور و سرور زمانی خود را دارند، و بعضا در حالت سرخوشی هم که باشد، این هم البته معلوم است که وقتی که خمر نوشید یا که سر نمود نوشابه ها تا از قرص ها سر کرده تا آمپول و تا پودره و تا دیگر چیزا، یعنی که استفاده میکنند، یعنی عقلی و پوشیده میشود، دیگر برای فرق نمیکند که چیکار میکند، با کیو میخرد، چی میگذرد. تو زمانی که برای همین فرهنگ هم رانندگی برای هر یک فرد انسان مهم و اساس و ضرور است. سلامت باشید. سوال من با استاد خمشی بود در مورد هم صدمه های نقلیاتی که مثلا در مردم ما یک به قول یک گپ است، میگن که فلانی با صدمه های نقلیاتی دچار شد و شهید شد. تا کدام اندازه همین بگویم که وای میشن اونه که با صدمه نقلیاتی وای میشد گرفتار میشود، راننده در همینجا شهید میشود، یا مردم ما به قول یک گپ دیگه هم دارن کمی دغل است، میگن که حرام بود. خب واسه به همین سببگوری صدمه، بله سببگوری صدمه میشود. خب بعدن خب اگر ما مثلا جهات های دینی ما وای کنیم تبلیغ کنیم، واسه به همین تبلیغات گویم که شورای علما چگونه است در همین سم؟ سلامت باشین. البته دین اسلام خود دین اخلاق است، دین نصیحت است. معنای نصیحت اراده انا خیر برای غیر است. یعنی همیشه شورای علما در نمازهای جمعه خصوصا امام خطیب ها در این مسئله ها دائم در باب اخلاق گفتگو میکنند، برای گذاشتن ماشین ها که باید در جاهای مخصوص گذاشته شوند، خلل ایجاد نکنند، وارد نکنند. و دیگر اون که خود مسئله شهادت، شهادت چند قسم میشه. یعنی شهادتی که یک نفری که بیگناه در گوشه راه ایستاده است و یک نفر راننده او را به هلاکت میرساند، اینها شهیدهای حکمی میشوند. از اون جمله اینا زیاد هستند، از قبیله که زنی که در حالت زایمان از اینو میگذرد، یا نفری که در طلب علم از اینو میگذرد، یا تاجری که در تجارت برای کسب حلال از اینو میگذرد، یا بسای بیماری طاعون و با این کرونا ویروس میگذرد، اینا شهیدای حکمی میشن. البته از نگاه دین خب در مورد بیاد در مورد نوارها صحبت کنیم. یکی از برنامه هایی که بسیار مورد توجه قرار میگیرد مخصوصا در تلویزیون روسیه، این نوارهایی است که صدمه را نشان میدهند. ما هم خیلی برنامه قریب که نداریم، بعضن وقت هم میرزا شریف یا برادر دیگرمون بعضی نوارا را نشون میدن، ولی من فکر میکنم که تاثیر همین چیز بسیار مهم است. چرا ما همین را به مکتب های رانندگی پیشنهاد نکنیم که شما با شاگرداتون نشون بدید که نتیجه یک خطای شما میتونه که باعث مرگ و میر این قدر آدم شود؟ ببینید که در فیض آباد 11 یا 13 نفر به هلاکت رسیدند در یک صدمه. همین نوارا را ما مورد استفاده شون کجا است به نظر شما؟ چه خیال است؟ هر مهم نیست که یک یا دو گروه از تلویزیون سفینه یا دیگر برنامه تلویزیون بیانو همون صدمه نقلیاتی که در ما ثبت کرده می شود با اونها ما پیشنهاد میکنیم. اصلا همون نواری با شرکتی دو ماشین که نکروز نیازوف هلاک شد، همین نوار نشان دادن تلویزیون؟ البته اونگای صدمه نقلیاتی بودن، لیکن از چوره هایی که ما صدمه رو داد از چوره دورتر بود، برامون باید گرفتن نشد. فهمو. خب به نظر شما وقتی که در مکتب های رانندگی نشون بدیم نتیجه میدید یا نمیدید؟ با ذهن و با همین مغز راننده های آینده هم چیز تاثیر میرساند یا نه؟ البته این همش تاثیر آور است. ما همکاری داریم با من این کس می اومدن، من چند بار اومدگی نوارو دادگی ما بازم ما گفتنی هستم که
من جا گفتن که امین شودم رو نگی میخرم روز که من آنی شندگی نبودم که امین خیلی گپو هست نگپو کچگی هست لیکن نیست من آز یادم اینجا نشستگی که شودم رو نگی دارد دستش بردارد دارد که دارد امینو شما خریدتون امین دارد شما خوند خریدگی می یا نمی خب امین خوند گرفتگی مو هم مشکل راست این گفه خندوار راست ما یکم اساس ندارد این گفه اساسی که اومان غیر امکان هستیم یعنی ممکن شما فکر میکنید که غیر امکان هست آقای زنده رو مثلا ما دیده خیلی این خیلی باشد شما خطی اگر تونید باشد وقتی که رانندگی میگیرن مثلا رانده توانستن دیگر است خویده ها رو دانستن دیگر است که همون شخص شاید که همون در خانه شون ماشین باشد و رانده تواند و همین باور به او شادت نومه و میکنن توفه میکنن و خودشون قید کردن که در حقیقت بسیاری راننده ها قویده های حرکت در راه رو نمیدونن و این بویسی اون میگردد که آنها به همون صدمه ها دوچور میگردن اگر ما پگاه از امتحان گذرانیم کدام راننده ای که ما هم رو باز میداریم در حقیقت معلوم میشود که 80 ممکن 90 فایزی آنها نتوانند همون امتحان رو به پورگی سپرند این معنای اون را ندارد که همون 100 فایزی آنها خریدند ممکن بعضیش بر وقت گرفته بود کمتر چیز رو از خاطرش فراموش کرد لیکن امیل اونه که در حقیقت شهروندان زیاده مخصوصا پسرانی که پسرانی اون منصبدارانی کلان می باشند در حقیقت نمی خونند اونها در حقیقت می خرند این حجت های رونندگی رو و اساسا باعث اون می گردد که بسیار همین صدمه های مرگوار باعث اونها هم می گردد این چیز پوشیده نیست اگر ما این رو این کار کنیم ما حل روح این رو نمی آبیم اگر ما هم گوییم که همین کار در حقیقت وجود دارد ما می توانیم این رو حل کنیم این فوجیه است برای همه ما معلوم است من فکر میکنم که چطوری که من تحلیل ها و موسیقی که ما خودمون با چشم میبینیم نشان نمیدهد که ما درس های آموزشی رو بسیار در یک ساعت پس قرار دارد اگر مثلا چیکوی کارخونه نقلیاتی است و چی یکون کارخونه شخصی است چی است اگر ما همین درس های آموزشی رو طبقی همون معیار مقرر گردیده براه مونیم این همه که از سبب های پس کردن صدمه رو نقل میکرد استاد عزیز زمین ماشین های کهنه و تشخیص هایی که مثلا سرسری میگذارن میتونن سبب جدی صدمه ها باشن مخصوصا حدیثه که در کلاه بروخ دارد بله بله من خیلی همون اگر یادرست شویم همون حدیثه که در من بسیار یک حدیثه دهشت آور بود در شهر کلاه بشید خیلی همون راننده از ولایت مختار بدخشان کوهی زنگ میزند به راهبر خودی همون جمعیت ها میگه که حالت وسیله نقلیات من در حالت غیر تکنیکی قرار دارد از اونجا جواب میگیرد که خیاک بالا کرده بیو ایده رو باید تعمیر میکنیم من از چی است برای که خودی همون راهبریتش همون وظیفه به عهده داشته درست نمیداند مو اگر دیگر خیر کرده بیم مو اگر خدای تولا خودش میبره میرد در بالای همین خیلی که میگیم به افتای توشی در بالای پوف رفته استیم و برای این ما باید که تحلیل ما همین بوستای نقلات در شیشتیم باید بدونیم که همین حالت بوستای نقلات در کدام حالت قرار دارد بله. یک بار اقلا از نظارت تکنیک هفتش یک مرتبه گذاشتن در کار یعنی که با قول دیگر چه خیلی که قرار حکومت جمهوری ترکستان در باره فعالیت من در دوره شخص حقوقی فعالیت کردن بوستای نقلات بود این هم یک از چیزهای برای بهتر کردن سطح صفتی من سوهای نقلات بود که وقتی که وسیله نقلات اعضای این یک کارخانه است یا که جمعیت است و همه روزه پیش از سفر از نقطه نظارت تکنیکی میگذرد وسیله نقلات شد میبینند باوری حاصل میکنند که وسیله نقلات آماده است بعد به سفر میبرند این هم یک خلط هایی که راه نقلات صدمه شد پیراش میگیرد یک سوال دیگر که اولی من کردن وسیله نقلات تا یک سال معین مثلا که علاقه جوری شد باید کردن وقتی عمل گیدیم ماشین های کنن که دیگه وارد نمیشن به خاله همین آیا میتونه که یک سبب برای کم شدن همین گونه صدمه باشه اگر کسی که اقلا یک 60-70% همین
طلبات های قاعده حرکت در را رعایت کند با یگان صدمه دچار نمیشه خیر حال خود تولو خودش برای اینکه در همین قاعده حرکت در را نشان داده شده است که هر اگر راننده باید پیش از حرکت کردن باوری حاصل نماید که همون وسیله نقلاتش دولت خوب تکنیکی هست یعنی ضرورت نداره که هر روز گید بردنشون ته خودش باید ببینه که همون وسیله نقلات تیار هست برای به سفر برآمدن یا نه هر یک حادثه را نقلاتی که مرگوار است حتما به نغور گرفته شده برای ریاست بازرسی روان کرده میشد و تحلیل و بعد از گذراندن تحلیل سنجش های خدمتی گذرانده میشود از 1 سپتامبر در تمام مکتب مؤسسات تحصیلات میانه عمومی با تو حتی بغچه ها نورهای ما هست در بغچه ها از طرف مسئولین صحبت و خروج گذرانده شد در دانشگاه تکنیکی تاجیکستان شخصا من با رهبر ریاست بازرسی قریب 3 ساعت صحبت و خروج گذراندیم که این البته از اهمیت بیرون نبود اونهایی که صدمه های مرگبار انجام میدیان همه سالا ببینید که در یک از من امور دارم اینجا در سال 2022 شماره اونها چقدر زیاد بوده است مثلا ولی اگر حساب کنیم ببینید که در سال 2022 1096 صدمه است 416 نفر به هلاکت رسیدن 1197 نفر یعنی جراحت برداشتن یکون امور هست که همون ختم کرده کدوم مکتبی رانندگی هستند اویا این مثلا برای سنجش های داخلی و برای معین یا پیشگیری صدمه ها نمیتوند یکون روی حال باشد یا سبب باشد هر یک حدیثه رو نقودی که به وقوع میپیوندد اگر با مرگ انجام بعد مثلا اگر یک نفر دو نفر به هلاکت رسد حتما سنجش خدمتی برده میشد اویا یکون وریانتی مثلا بالا برداشتن جریمه ها یا کم کردن شماره حجت رانندگی بررسی نمیشود ولی اگر کم کردن پیش بینی نشده است برای که هر کسی خود شهروندی خودش است بعد چطور که در بالا گفتم مسئله حجت رانندگی در ریاست بازرسی دولتی و عموماً همه نهادهای آن در شهر و ولایت و ناحیه ها گروه های خود آموز هم بود باز برهم دادیم ما خوشبختانه گروه خود آموز که همون شهروند باوری دارد از خودش که خودش می آموزد بعد آمده وایم درس هر روزه اشتراک نمیکنه با خود آموزی بود خیلی موزی بود هم دیدیم امیر این از کار بعد هم یک سو قریب یک سو شد برای که دیدن که در حقیقت صدمه سبب یکی از سبب های اساسی ندونستن قاعده حرکت در راه است مرامت سوال داشتم خود اویدونی که در حقیقت وقتی که شهرهای بی خطر نصب شد همین یک پرابلم خیلی کم شده در همین چوره ها و فکرم خیلی کم شد ممکن خیلی به امور شما خوبتر دید و باز مسئله دیگری که وقتی که همون جزو برای سرخوشی سری چنبره که ماشین نشستن اون رو با 5 سال محروم از حقوق رانندگی کردن و جریمهش هر سال زیاد می شود بکرم 17-18 هزار سومون می شود و هر دوی این رو باید از جزای هم جریمه می شود و هم 5 سال بشکرم محروم می شود و حتی تا 15 روز می توانم او رو از آزادی محروم همچون حبسی ماموری هم کنم همه امین باعث اون گردید که در حقیقت هم کم شد همین نمودی حقوق ویران کنی ها برای چی ما نمی توانیم در اقلا در شهر دوشنبه همون دوربین های خود رو از اون با اون مونیم که حرکت سرعت حرکت روحی همین افتامبیل ها رو ما بینیم و اون شخصانی که از حد بلو ممکن زیادتر می گذارن اونها رو هم از حقوقی رانندگی محروم با یک مدت معینی دروز کنیم برای که جریمه ای که حاضر هست بسیار هم کم است و اون 300-400 سومونی که بسیاری بسیارش می سپرد بشکرم با او درس نمی شود مرکز افتماتیکنونی اداره نقلات و ترتیبات جمعیتی که در شهر دوشنبه فعالیت می نماید از سال 2013 هم زیاده از 73 چوره های کلان را در بر می گیرد تحلیل هایی که ما گذارنیم در همون چوره هایی که شهر بی خطر گذاشته شده است خود اول میکنید کمتر خرید گرفته می شود اما بینید که تو چی درجه مردم ما به مدنیت هست میدوند که مثال همون شهر بی خطر و نور میگیرد همون چوره ها در وجه قایده برای کنید نمیگن در چوره هایی که مثال اگر شهر بی خطر نور ندارد وجه در وای میکن این هم باز هم به مدنیتی مردم ما را شهروندگی کفتید که این شهروندی هر کس هست شاید ما سین و سالی رونندگی را کمتر بلوتر برداریم که بچه ها کمتر باقیتر رای دیگر از دنیا پیش رفتی است از حاضر در دولت های مترقی شهروند 22 ساله 23 ساله سملات میروند
ما برای چی از اونو خفا مونیم؟ این باز هم از هر یک اندیویدوالی شهرمند وابسته است که آدمی است که در 40 سالگیش حوصله نکرده حرکت نمیتونه. یعنی مغولی از همون بچه‌ای که در بخش هستن امید هست. بله. اما اونایی که ولی کم کم بزرگتر هستن باوری داریم که همین پکر پیام دگی خوبتر میشه. شما هم چی پیش میگوش؟ مرمت. 2013 14 15 صدمه نقلیت یعنی قید ممکنی حرکت در راه 2-3 هزار در شبانه روز به قید گرفته میشد حاضر باشد تا 500-600 قید ممکنی در یک روز یک شبانه روز به قید گرفته میشد. امور در مورد حجم جریمه هایی که مثلا به بودجه پرداخت میکنن در دست شما هست یا نیست؟ از 1 ژانویه تا حاضر 22 میلیون سومونی پرداخت شده جریمه پرداخت شده. ما در اینجا گفتیم که اکثریت همون صدمه های راه نقلیات بگویم که اساسش سرعت تیز است. قریب 50 یا 60 70 فویز زمینه و است ماشینی که کهنه است. بگویم سوال ما بس رفیق پاکونیک است ماشینی که کهنه است بگویم که او چی خیلی می دوت تیز سرعت میکند و دیگر وایم پیشنهاد من وابسته به همین حادثه راه نقلیات همین است که مثلا اون جایی هایی که 60 نمیدونم از اون 60 کیلومتر ساعت مقرر کرده شده است در همون جا اگر همون راننده 100 یا نمیدونم چند دیگر از همون معیار معین شده تیز برود بگذار جریمه نبود یک ماه دو سه ماه از همون حقوق وای خیلی محترم حقوق شناس قید کردن از حقوق همون شهادنامه رانندگی وای کرده شوند محروم کرده شوند. خب واسه به همین نظر شما چگونه است؟ این مثل اون که دردی بعد دوایی بعد میگن بله. اینه که حق در کدکس حقوق بیانگی مامور جمهوری تاجیکستان ماده 325 به قسمو تقسیم کرده شده است. قسم یک یکمش اگر تو 30 10 تا 30 فویز زیاد باشه فرض کردیم 60 کیلومتر ساعت است و 80 تو 80 میرود تو 80 اگر بره قسم یک گیره اگر 120 برای قسم دو میشود علاکه با جریمه زیادتر میشود نشان داد یعنی که قسم یکمش کمتر است وقتی که دو برابر سه برابر از نشان دهنده علامت راه باشد و قسم دو میشود علاکه و همون جریمه چند پول است دو تا سه نشان دهنده از دیگر قسم یکمش از یک تا دو نشان دهنده دیگرش بلندتر قسم دوش از دو تا سه نشان دهنده همون 316 315 سه نشان دهنده باعث اون میشود که یک دو نفر رو مو در راه با مارک رسونیم یعنی امو 120 من میروم سه نشون دهنده دادم اگر امور مو محروم کنیم در دبی به فکرم 30000 دلار 40000 دلار است اگر شما صورت حرکت بسازید بسته با سطح زندگی مردم است اینجا وقت سخن را سوید به خرید و فروش همون حجت رانندگی نمایندگان مقامات هم خوب قید کردن که این حالت را ندیدن و باعث تعجب است زیرا که در تجربه من خودم شخصا وقتی که حجت رانندگی را میگرفتم اما در سیم همون همسینفوگیم بودند مثال ما نظروی همون همون گیم حرکت همون در راه هم دیگر گیم پرابلا را میاموختیم و شخصانی که بودن که فقط اینکه پرکتیس که فقط همون با روزهای روندن ماشین رو که می اومدن دیگر روزها یعنی که بقیده اونها همین یعنی که اول باید روندن بتونن یعنی که بس است یعنی که روندن که ماشین رو رونن بس اند است یعنی که باید خود شما لی راننده اجرت رانندگی گرفتن البته گرفتم و برای من گفته شدم که این حالتاش هم هست یعنی که وقتی که ادمایی که ما نمیبینیم همسایه‌ای ما یعنی که همسایه‌ای ما که اومد دمون یک جا تحصیل میکنیم اونها رو نمیدیدیم وقتی که ما حجت رانندگی رو گرفتنی میرفتیم یعنی که حجتمون رو میگرفتیم از همون مقامات و اونها رو میدیدیم که اونها حجت رانندگی گرفتن و من کمتر تعجب آور است که یعنی که با کدام راه واسطه میتونن که حجت رو خب یک نفر ژورنالیست موضوع تحقیقات ژورنالیستیش همین بود حجت رانندگی متاسفانه امروز اشتراک ندارد نمیدونم با کدام سبب حاضر نشد و اگر ما بیشتر چیزا رو میتونید که اینجا پیشنهاد کند بررسی کند خب اکنون بیاید سر موضوع راه های حل صحبت میکنیم از نقطه نظر اخلاقی استاد خاموشی شما شروع کنین که این چی رای حل دارد؟ سه مهمین است که اصلا فرهنگ رانندگی چلی قبلا نگفتم و دیگر این کاری جمعه است باید مردم به طرف نباشند وقتی که میبینه یک نفر احتیاط نمیکنه یا رعایت نمیکنه احترام نمیکنه
باید دست جمعی نصیحت کن رو بفهمونه یا خودی خانواده پدر و مادر والدین اصلا یعنی با فرزندشون تعلیم تربیت کنن نصیحت کنن که تو اینکه به حیات دیگران بازی نکنن. دوستان که یک ژورنالیست هم کس به ما گفت که وقتی حجت رانندگی گرفتم یک ماه مادرم از کرسی پیش ماشین نفر آمد گفت که تو امتحان مرا نگذاری اگر تنها به شهر نمیری و گفت مادرم اینقدر جدی بود که یک ماه همراهش من مادرم میگه به کار آوردم و بردم و بعد گفت که یک میتونی توکل به خدا میتونی ماشین داری کنی. بله بله یعنی که خودی همون نظارت از جانب والدین فکر میکنم بسیار مهم است. فکر میکنم که یک از روحهای کم کردن همین مثلا 10 صدمه نقلیاتی که آخران رخ داده است به نهایت بگویم که متیش است. همون به جای اون که نمیدونم در اکران های همین رکلاموی که هست در همین شهر دوشنبه به جای اون که یک سراینده است دیگر است یک چیز بهوده است در همون جا همون 10 صدمه نقلیاتی آخرونه بگیم که پیوسته مون نمیدونم یک ماه هست دو ماه هست یک چند نفر یک مدت مونند که تکرار مونند که مقصد همین که 10 تا 10 تا ایواز شدن گیرد همین خیلی موندن گیرند تا جوانان ببینن دیگر رو ببینن همین بگیم که نمونه عبرت شود یا که بگیم که با اونا هم یک سرزنش میشود. بهترین مرمت وی دیمی مسئله که دوملو گفتن یک چند سال پیش یک شخص جوانی بسیار جوان یک 19 ساله بود به فکرم با سرعت زیاده از 130 کیلومتر اومده با ماشینی که در اون نزدیکان بسیار نزدیکان ما بودن پدرم بود برخوردند و اونها جراحت های وزنین هم برداشتند در بستری شده بودند و من با این جوان روبرو شدم وقتی من با گفتم تو چیکار کردی؟ تو خودت چیکار کردی؟ او با من گفت اکو این نصیب و تقدیر است هممون از همین می شود خیاکو بخشیشو همین نصیب و تقدیر از اول که ماشین من بود من یک چند وقت در تاکسی ها استفاده می بردم در آنها می شدم و می دیدم که آنها هم چون بلند میکنن صورت همین در یک جایی که بسیار جای کوتاه هست لیکن اونها همین میخوان که تستر همونجا رو گذاریم 120 همون وای کنیم ده تستر هم. و من گفتم هی برادر من عصبانیت بودم من به بلنیتسا میرفتم و نزدیکانی خود میگفتم هی برادر بس کن کم رو اخو ماشین بسیار است یک کس رو میزنی و میگفت اکا همین نصیب و تقدیر مو چیزه باشد همون میشود چی غم میخوری تو بیا تستر روی از همین حالت من از اون این شهادت میدهد که بسیار شخصانی ما همین راننده های ما از این دین خبردار نیستن و هم اون کاری که خودشون به دست خود میکنن اون رو به دین یعنی میگذرانند که این عیب من نیو خیلی که همین چیز بوده است برای به فکر من خوبتر میشد که از طرف دینداران از طرف شما از طرف کلانسالانی که اونها رو جوانان کمتر گوش میکنن و آنها همین چیزو فهموندهی کرده شود که در وقتی که شما این کار رو میکنید این کار علاقه گناه کبیره است یا گناه دیگر است چون که در دیگر دولت های مسلمانی در این باره بسیار کارها هم میبرند با قول بدبختی ما توجیکو هم همین تقدیر پرستی است مثلا علاقه میدونی ماشین ای 100 زیاد های کردی او دیگر تقدیر نیست زدی جا با جا میمبری یا که نمیدونم بالون ماشین با قول بگیم که سخت نیست همون ویوش اوتوش سخت نیست یا که همون دیگر مشکلات های هست که همون ماشین به واسه خودش میدونه همون شافیور که راننده خودش میدونه که ما حتما هم یه روز به صدمه نقلیاتی وای میشم دوچار میشم لیکن خیر خداوند خودش خیر تقدیر هم در تقدیر ما چیزی وای باشد نوشته شده باشد و می بخشید در تقدیر تو همه چی نوشته شده نیست است که نه با مثال باید اونلو خوب میدونن تا در تقدیر شاید چیز باید معیم البته یک سبب اساسیش نداشتنی همه خیردی دینی هم هست چون که معرفت دینی که نیست چون سخنو از زبان انسان برمیاد وقتی که یک نفر شترش را در بیابان رها میکند و به پیامبر علیه السلام میگه که رهاش کردن میگن قید و توکل اول کشنگ بند بعد توکل بر خدا بعد رهاش کردی خود نخود هم در شهرهایی که مثلا سرعت میگیرد اکثر از رانندگان دیده و دانسته به خاطر آنکه از سمت دیگر یک راننده همو چراغک را فروزان میکند مرگت میکند به اصطلاح اشاره میکند که ناظر بازرسی است در آنجا با سرعت سنج قاعده حرکت در راه را ویران میکنند میفهمد که ناظر راه در راه با علامت انمون تجهیزات سرعت سنج انتظار است او را حتما باز میدارد به خاطر انمون جای بکیسش در حضور ناظر بازرسی آهسته از روی 40 یا 60 حرکت میکند پس اون که همون موقعی که عبور کرد بود ادامه میدهد همون سرعت حرکت این چیز همه روزه مشاهده میکنند
اگر نظر افکنیم به دولت های یعنی که همسایه ازبکستان من شخصا خودم اونجا بودم در اونجا یعنی که نقطه های معین ده رادار های هستند که یعنی که سرعت یعنی که نقلیات رو نظارت می نمایند و در یعنی که نقطه های معین رادار های هستند که وقتی که از 60 گیم سرعت نقلیات رو بالا میکنه اتوماتیک یعنی که به طور خودکار در یعنی که جریمه اش طرف یعنی که بسته می شود و این هم می تواند که یکی از پاس کردن یکی از سبب های پاس کردن صدمه ها می شود و همچون حقوق شناس من پیشنهاد دارم که اگر در تاجیکستان اگر این چنین شود و فکر میکنم که اگر عموما اگر پیشگیری کرده نشود و فکر میکنم که کم می شود همین صدمه ها کم کرده می شود. خب و یک چیز دیگر است که وابسته به بعضی ماشین هایی که امتیاز ولی جوانان ما یک اندیشه های بسیار رجوعی دارن یا ما نسل بسیار کهنه هستیم نمیدونم با رقم ها بسیار اهمیت میدین با ماشین ها با مارک ها با نرخ ها اهمیت میدین و فکر میکنن که رقم و تمغه ماشین اولویت میدین هرچند که این طور نیست میشود که مثلا به ناظران راه یگان امتیاز علاوگی داده شود که مثلا اونها در سنجش همین گونه ماشین هایی که مثلا فرزندان نفران منصبدار هستند امتیاز داشته باشند آیا این مثلا مورد بررسی قرار دارد طبق قانون جمهوری توشان درباره میلیسیا و کارمندان بازرسی دولتی افتمیل و عموما و میلیسیا تمام حقوق و وظیفه ها داده شده است خیلی این باز هم از هم کسبیت خودی کارمند بازرسی وابستگی دارد و در سوال خوشنوس مسئله رادار گذاشتن در روها حاضر همین مرکز افتوماتیکنونی اداره نقلیات که در شهر دوشنبه فعالیت میکند و ترتیب جمعیتی زیاده از 23 میلیون دلار خطی همین سختگی است زیاده از 23 میلیون دلار خطی حاضر هم همون سوم پورا برگردانگی نیست این قرض خطی هم قرضی در روز مدت های البته از طرفی با تشبوسی روبرت حکومت جمهوری تویستان سخته شده است خسم یک قسمش حسابی بودجه جمهوری است لیکن برای این هم هم زینه به زینه آیست آیست زینه به زینه برطرف کرده شده استودان و ما امینیم که من در سالهای نزدیک بازی با تشبوس حکومت شهر دوشنبه در حدود همین شهر دوشنبه چخیر که شهر بخطر تشکیل کردن بازی شهر خوشمان تشکیل کردن شهر خوشمان تشکیل کردن که در بعضی کوچه‌ای که سرعت حرکت بلند میکنن کامیره های وی میمونن سرعت ایلوگی سرعت سنج انا میره کرده استن سرعت سنج میمونن با طرز افتوماتی و خودش ثبت میکنه هم در نزد مرکزهای سودا هم در نزد من هم ترمینال و همون جایی که شیدت خب مرما چی پیشنهاد دیگر دارید مرما بیشتر ما به شهر دوشنبه محدود نشیم در اینجا شهرهای کلانتر هم در منطقه ها در ولایت ها نیز وجود دارد مخصوصا اونجایی که مثلا شهر بی خطر نیست بله بله مثلا در مرکز ولایت ها بله واقعا همان این چیز رو گفتنی هستم که بینید که در روزی ششم اکتبر یکم بارونه که مثلا با عمل اومد در شهرهای دوشنبه کلوب من وقتی رفتم 6-7 روننده مثلا با صدمه های نقلیاتی دچار شده بودن و به واسطه در داخل خود شهر کلوب در مرکز شهر کلوب که حتی شاهد شدم که روننده از خود خطی که مثلا برش ندارد در بالای پیاده رو هست از اونجا گشته با ماشین برخورد واقعا این نگران کننده است و ما امروز تا یک اندازه موفق شدیم نائل شدیم در حدود شهر دوشنبه شهر بی خطر از شهر هوشمند است دیگر چوربینی ها وابسته به سمت راه نقلیات الکه یک تنظیم خود را تا یک درجه یافت اما در شهرهای کلانترین دیگر این رو ما باید بررسی کنیم و من سوال دارم و مراجعت به ریاست بزرگسی دولتی افتومبیلی وزارت کارهای داخلی که این یعنی که لایحه های برای یعنی پیشگیری کردن حادثه های صدمه های نقلیاتی در شهرهای کلانترین مخصوصا خوجند کلوب خروق و دیگر مرکز های ولایت ها یعنی منطقه ها کدام نقشه چورابینی ها یعنی که به نقشه گرفته شده است وابسته به سوال شما عیناً همین تشکیل کردن مرکز افتوماتیکنونی اداره نقلیات و ترتیبات جمعیتی در موافق پیشنهادهای حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند در شهر کلوب، شهر قرغانتپه و باز اومد دارم سه شهرها مرکز ولایت ها به این نوبت گرفته شدن و فکر میکنم که اومد همین سالهای نزدیک
زینه بند لوی ها علاکه لوی ها تصدیق کردستان و صلح نزدیک به تیران امروز درباره امور بسیار گپ زدیم. امور جهانی هم است که تا 2019 مونده است و در اونجا تاجیکستان در زینه 87 قرار دارد. 87 این 15 از 17 نفر در 100 هزار اهالی یعنی میگیرند مرگ در روها به مرگ رسیده است، یعنی که اونها رو و در اونجا دولت های اروپا اساسا هستند که 2 نفر 1 نفر مثال ایسلندیا، شویتسی، ایرلندیا، ویلیکابریتانیا 2 نفر 3 نفر مرگ دارند در 100 هزار. ما باشیم 17 نفر داریم و اون دولت های افریقا، دولت دامینیکانا و غیره اونها بسیار زینه های بلند رو میگیرند. یعنی که همین مسئله که امیلی که صدمه ها هست این رو پیشگیری کرده در حقیقت می شود. اون دولت های ترقی کرده علاقه به این رسیدن اونها توانستن که همین رو در یک سطح پسترین آورند و پیش از همه علاقه این نه تنها بلند برداشتن مدنیتی رونندگی این چون پس نمودن امیل های کروپسیونی هم هستن که ما باید گویم در این باره و در یک جایگی جمعه با مقامات های دولتی ما در حقیقت به فکر میتوانیم که همین امید رو به یک سطح پستر رسونیم. واقعا هم اینجا یک اشاره خوب هم شد. یک سوال دیگر هم در ذهنم پیدا شد. خودی در بین مردم هم میگونه اندیشه است و شما هم شاید میرسد در شبکه های اجتماعی هم زیاد مینویسند. مردم فکر میکنند که من بچه های منصب دارن اونایی که مثلا وظیفه دارن ماشین های گرانبها دارن که هیچ اولویت ندارد از نگاه قانونی اگر بگیریم یعنی خیلی پریموش است و یا اولویت یا افضلیت ندارد. خب مردم فکر میکنند که اونا جزا نمیبینند. به جزا یکان حدیثه رو نقلیت به جزا هم توی جواب داده میشه. بندشه خب من صفت تحصیل در مکتب های که رانندگی میاموزانند پرزورتر کرده شود و تا جای معلومات دارم انا همون درس های عملیه که میگذارند یک مقدار پولی معین دیگر دارد. شاید همین رو ارزان کنند و بیشتر توانند مثلا عملی درس ها رو گذارند و همه آنهایی که در حرکت راه اشتراک دارن آنها مسئولیت حس کنند و ناظران هم به وجدان پاک اگر رفتار کنند خیلی خوب میشه. یعنی راننده وقت سحر به کوچه میبراید داند که مثلا یک قاعده ویران کنی اش را با 40-50 سامان مثال پوشانده نمیتواند. از پیش یک کارمند بازرسی دولتی اتومبیلی 10 ماشین تا 100 ماشین عموما ماشینهایی هستند که خیلی میگذرن میروان سرعت تیز قطعی باید که مثلا برای بگیم که همین را کم کردن حقوق های همین کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی زیاد کرده شود. یعنی چی؟ همون خیلی مگذرد می رود نمیدونم در بالونش است در یک جای دیگرش تیر قد بزنه نمیدونم یک کار دیگر کنن که همین کم کرده شود مگذرد می رود تمام دوبین کش پارت آف چی شد و چند روز پیشتر هم یک نوار پخش کردن بازرس بود به فکر من در اینترنت همون ساعت همون ساعت مویان گردید و روننده دستگیر کرده شد در شعبه وزارت کشور داخلی در نوه خراسان بررسی گردیده ایستاده است. اما روننده گریه کده گشت است. نه این وسته نخلط من میکنم یک 2 کیلومتر پویان تر نمیستد بعد رد سیقتی پیداد میکنم پوستی گرده که اما مشتا بانک نید من میکنم خیلی چخیلی که نورو دو تماشو کرده لیکن همون ساعت حتی ساعت هم نبود باوزی همون چلانده در بوز باشت است. بله بوسته نخلات در جریمگاه وقتی در حفظ است. خیلی کشمو در نور دیدید همین حدیثه رو سبب اساسی صورت حرکت است. در محل اولین دیده که چخیل به صورت حرکت بلند روننده کارمند بازرسی رو میزنند. بله خوب بیننده عزیز توصیه ما از راننده ها همین است که وقتی که شما به راه میبرین شما البته درباره خودتون و درباره اشتراکچیان دیگر فکر کنین. ماشین قیمت داشتن یا فرزند کدام یک منصبداری بودن این اولویت نیست، برعکس شما نمونه عبرت باشید تا آبروی بیشتر نصیب شما باشد. از همه قیمت این جان انسان است که نه با یگان جریمه نه با یگان نمیدونم کدام یک تاثیر رسانی دیگر اون را برقرار کرده یا برگردانیده نمیشود. برای همتون راه سفید برور و کامیابی را آرزو داریم تا برنامه های دیگر.